ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین با شنونده های ارجمند دنبال سرگذشت شاه کسرای نوشین-روان رفتیم. از آن حکایت کردیم که او به رسم دادگستری به سراسر کشورش سفرها کرد، مردم خراسان و گرگان و ساری و آمول را به حضور پذیرفت و سخنها شنید و از ایشان سخنها شنفت. مردم پیشش شکایت بردند که از تاخت و تاز و قتل و غارت ترکان به دردند. نه دهقان روز دارد نه بازارگان. با دستور شاه از هند و روم بناکاران خواستند و یک باره بلند بنش پهن و بالای او 10 کمند افراختند و مردم را از تاخت بیابانیان امین ساختند. پس آن به الانان شتافت و مرز را ویران و بیکار یافت. مردم را سر ناموس آورد که ننگ است این که ویران بود روی ایران زمین. لشکر را به کار انداخت و در آن کنام پلنگان و شیران شهرستان سر به فلک برافراخت. بعد هندوستان رفت و چند بماند، به ایران برگشت و آشوب بلوچها را فرو نشاند و چون منظری تازی شاه یمن از قیصر روم پیشش دادخواهی آمد، به روم لشکر براند. گفتار امروزه امان از این باب است. گوینده ها گلرخسار صفی، حاجی اسماعیل پیر محمدزاده، صباحت قاسم، عبدالرشید خوجمقلوف و نظری یزدانی. دیشها گرفتن نوشین-روان در بوم روم. چونین تا بیامد بدان شارسان که شوراب بود نام آن کارسان. از ایران چو گشتاسپ آمد بر روم، گرفت اندران شهر شوراب بوم. برآورده دید سر در هوا، پر از مردم و ساز چنگ و نوا. ز خارا پی افکنده در ژرف آب، کشیده سری باره اندر سحاب. به گرد حصار اندر آمد سپاه، ندیدند جای به درگاه راه. برو ساخت از 4 سو منجنیق، به پای آمد آن باره جاثلیق. برآمد ز هر سوی دژ رستخیز، ندیدند جای گذار و گریز. چو خورشید تابان ز گنبد بگشت، شد آن باره دژ به کردار دشت. خروش سواران و گرد سپاه، همه دود و آتش برآمد به ماه. همه حصن بی تن سر و پای بود، تنی بی سرانشان دگر جای بود. غوی زینها رو
خروش زنان برآمد ز زخمی تبیر از زنان. از ایشان هر آن کس که پرمایه بود، بمردی و گنجش گران مایه بود. ببستند و بر پیل کردند بار، خروش آمد و ناله زینهار. نبخشود بر کس به هنگام رزم، نه بر گنج و دینار هنگام بزم. وز آن جایگه لشکر اندر کشید، بره بر دژ دیگر آمد پدید. که در بند او گنج قیصر بودی، نگهبان آن دیژ توانگر بودی. که آرایش روم بود نام اوی، ز کسری بد آمد به فرجام اوی. بدان دیژ نگه کرد بیدار شاه، هنوز اندرون نارسیده سپاه. بفرمود تا تیر باران کنند، هوا چون تگرگ بهاران کنند. به مردی سران باره را بستودند، به شهر و به دیژ آتش اندر زدند. یکی جانور خود ز لشکر نماند، بدان بوم و بر خار و خاور نماند. همه گنج قیصر به تاراج داد، سپه را همه بدره و تاج داد. برآورد از آن شارسان رستخیز، همه برگرفتند راهی گریز. خروش آمد از کودک و مرد و زن، همه پیر و برنا شدند انجمن. به پیش گران مایه شاه آمدند، گریوان و فریاد خواه آمدند. که دستور و گنجور و گنج آن توست، بروم اندرون رزم و رنج آن توست. به جان ویژه زینهار خواهی توییم، پرستار فر کلاهی توییم. بفرمود تا کس نکشتند نیز، بر ایشان ببخشید بسیار چیز. رزم کردن نوشن روان با فرفوریوس رومی و گرفتن قالینیوس و انطاکیه. و از آن جایگه لشکر اندر کشید، از آرایش روم برتر کشید. کس آمد بگفت این که قیصر سپاه، فرستاد و اینک که آمد ز راه. چو بشنید کآمد سپاه گران، همه نیزه داران و جوشنوران. به لشکر بگفت آنچه بشنید شاه، بدان تا بسیچیده باشد سپاه. برفتند چون کوه آهن ز جای، خروش آمد و ناله کرنای. نوندی ز گفتار کاراگهان، بیامد به نزدیک شاه جهان. که قیصر سپاه فرستاد پیش، از آن نامداران و گردان خیش. به پیش اندرون پهلوان سترگ، سپاهی همه رزم جویان چو گرگ. سوار سرافراز با بوق و کوس، بر رومیش خوانند فرفوریوس. چو این گفته شد پیش بیدار شاه، پدید آمد از دور گردی سپاه. بخندید از او شهریار جهان، بدو گفت که نیست از ما نهان. که ما پیش از این جنگ را ساختیم، از اندیشه هرگز نپرداختیم. کی تاجور بر لب آورده کف، بفرمود تا برکشیدند صف. سپاه بیامد به پیش سپاه، که شد تنگ از گرد بر باد راه. شدن نامور لشکری انجمن، یلانی سرافراز شمشیر زن. همه جنگ را تنگ بسته میان، بزرگان و فرزانگان و کیان. به خون آب داده همه تیغ را، بدان تیغ برنده مرمیغ را. سپه را نبود بیشتر زان درنگ، که نخچیر گیرد ز بالا پلنگ.
به هر سو ز رومی تل کشته بود، وگر خسته از جنگ برگشته بود. بشد خسته از جنگ فرفور اوس، دریده درفش و نگونسار کوس. سواران ایران بسان پلنگ، چنان هم همی رفت با ساز جنگ. پس رومیان در همی تاختند، در و دشت از ایشان بپرداختند. چنان هم همی رفت با ساز جنگ، همه نیزه و گرز و خنجر به چنگ. سپه را به هامون اندر کشید، برآورده دید کامد پدید. دیژه بود با لشکر و بوق و کوس، کجا خواندندیش قال نیوس. سری باره برتر ز پر عقاب، یکی کنده کرده گیردش پراب. یکی شارسان گیردش اندر فراخ، به ایوان و میدان پالیز و کاخ. ز رومی سپاه بزرگ اندروی، همه نامداران پرخاش جوی. دو فرسنگ پیش اندرون بود شاه، سیاه گشته گیتی ز گردی سپاه. ز دروازه ها جنگ برساختند، همه تیر و قاروره انداختند. بدان شارسان در نگه کرد شاه، همی هر زمان فزون شد سپاه. خروش برآمد ز قالین نیوس، کزان نعره اندک شد آواز کوس. چو خورشیدی تابنده برگشته زرد، ز گردنده یک نیمه شد لاژورد. از آن باره دیژ نماند اندکی، همه شارسان با زمین شد یکی. خروش درآمد ز درگاه شاه، که ای نامداران ایران سپاه. همه پاک از این شهر بیرون شوید، به تاریکی اندر به هامون شوید. اگر هیچ بانگی زن و مرد پیر، وگر غارت و کشتن و دار و گیر. و گوش من آید به تاریک شب، کی بگشاید از رنج یک تن دو لب. همان در زمان آنکه فریاد از اوست، پر از کاه بینیدش آگنده پوست. چو برزد ز خرچنگ تیغ آفتاب، بفرسود جنگ و بپالود خواب. تبیره برآمد ز درگاه شاه، گران مایگان برگرفتند و راه. از آن دیژ و از آن شارسان مرد و زن، به درگاه کسری شدند انجمن. که ایدر ز جنگی سوار نماند، بدین شارسان نامدار نماند. همه خسته و کشته شد بیگناه، گه آمد که بخشایش آید ز شاه. زن و کودک خورد با مرد پیر، نخوب آید از داد بردن اسیر. چنان شد دیژ و باره شارسان، که از این خود نبینی جز از خارسان. چو قیصر گنهگار شد ما کیم، به قالین نیوس اندرون بر چیم. بران رومیان بر ببخشود شاه، گنهگار شد رسته با بیگناه. بسی خواسته پیش ایشان بماند، و از آن جایگه تیز لشکر براند. هر آن کس که دید از دری کارزار، ببستند و بر پیل کردند و بار. به انطاکیه در خبر شد ز شاه، که با پیل و لشکر برآمد ز راه. سپاه در این شهر بود بیکران، دلیران رومی و کنداوران. 3 روز اندر آن شاه را شد درنگ، بدان تا نباشد به بیداد جنگ. 4 سپاه اندر آمد ز کوه، دلیران ایران گروه ها گروه. برفتند یک سرسواران روم، ز بهر زن و کودک و گنج و بوم. 3 جنگی گران کرده شد در 2 روز، 3 دیگر چو بفروخت گیتی فروز. کشاده شد آن مرز آباد بوم،
سوار ندیدند جنگی زیروم. و شهر اندر آمد سراسر سپاه، پی را نبود بر زمین نیز راه. بزرگان که با تخت و افسر بودند، همان کس که گنجور قیصر بودند. و شاه جهاندار دادند گنج، به جنگ آمدش گنج چون دید رنج. و از ایشان هر آن کس که جنگی بودند، نهادند بر پشت پیلان بلند. اسیران و آن گنج قیصر زیرا، به سوی مداین فرستاد شاه. آباد کردن نوشین روان شهر به مانند انطاکیه و نشاندن در این اسیران رومی را. بگردید برگردی آن شهر شاه، زمین دید رخشان تر از چرخ ما. ز باغ و ز میدان و آبی روان، همه تازه شد پیر گشته جوان. چنین گفت با موبدی شهریار، که انطاکیت این وگر نوبهار. کسی کو ندیده است خرم بهشت، ز مشکش همه خاک و زرین هیشت. درختان ز یاقوت و آبش گلاب، زمینش سپهر آسمان آفتاب. نگه کرد باید بدین تازه بوم، که آباد بادا همه بوم روم. یکی شهر فرمود نوشین روان، بدو اندرون آبهای روان. با کرداری انطاکیه چون چراغ، پر از گلشن و کاخ و میدان و باغ. بزرگانی روشندل و شادکام، ورا زیب خسرو نهادند نام. چی شد زیب خسرو چو خرم بهار، بهشت پر از رنگ و بوی و نگار. اسیران کز آن شهرها بسته بود، و بندی گران بود یا خسته بود. بفرمود تا بند برداشتند، بدین شهر نوشاد بگذاشتند. چنین گفت که نو برآورد جای، همه گلشن و بوستان و سرای. بگردیم تا هر کسی را به کام، یکی جای باشد سزاوار نام. ببخشید بر هر کسی خواسته، زمین چون بهشت شد آراسته. ز بس بر زن و کوی و بازارگاه، تو گفتی نمانده است بر باد راه. بیامد یکی پرسخن کفشگر، چنین گفت کی شاه بیدادگر. به قالینیوس اندرون خان من، یکی توت بود پیش بالین من. از این زیب خسرو مرا سود نیست، که بر پیش درگاه من توت نیست. بفرمود تا بر دری شور بخت، بکشتند شاداب چندی درخت. یکی مرد ترسا گزین کرد شاه، بدو داد فرمان و گنج و سپاه. بدو گفت کین زیب خسرو تو راست، غریبان و این خانه نو تو راست. بسانی درختی برومند باش، پدر باش گاهی چو فرزند باش. به بخشیش بیارای و زفتی مکن، به اندازه باید به هر در سخن. و زانطاکیه شاه لشکر براند، جهان دیده ترسا نگهبان بماند. آشتی جستن قیصر روم از نوشین روان.
پس آگاهی آورد فرفوریوس، بگفت آنچه آمد به قالینیوس. به قیصر چنین گفت کآمد سپاه، جهان دیده کسری و پیلان و گاه. سپاه است چندان که دریا و کوه، همی گردد از گرد ایشان ستوه. بپیچید قیصر ز گفتار خویش، بزرگان فرزانه را خواند پیش. ز نوشین روان شد دلش پرهراس، همی رای زد روز و در شب سپاس. بدو گفت موبد که این رای نیست، که با رزم کسری تو را پای نیست. برآرند از این مرز آباد خاک، شود گرده قیصران در مغاک. زبان سراینده و رای سوست، بجز رنج این پادشاهی نجوست. پیغام قیصر نزد نوشیروان با باژ و ساو. چو بشنید قیصر دلش خیره گشت، ز نوشیروان رای او تیره گشت. گزین کرد از آن فیلسوفان روم، سخنگوی و با دانش و پاک بوم. بجای آمد از موبدان 60 مرد، ز دوده روان و خرد را ز گرد. پیامبر فرستاد نزدیک شاه، گرانمایگان برگرفتند راه. چو مهراس داننده شد پیش رو، گوی در خرد پیر و در سال نو. ز هر چیز گنج به پیش اندرون، شمارش گذر کرد بر چند و چون. بسی لابه و پند و نیکو سخن، پشیمان ز گفتارهای کهن. فرستاد با ساو و باژ گران، گروگان ز خویشان و کنداوران. چو مهراس نزدیک کسری رسید، بر رومی یکی آفرین گسترید. تو گفتی که از تیزی و راستی، ستاره برآرد همه زاستی. با کسری چنین گفت که شهریار، جهان را بدین ارجمندی مدار. بر رومی تا اکنون ایران تهیست، همه مرز بی ارز و بی فرهیست. هر آنگه که قیصر نباشد بر روم، نسنجد به یک پشه این مرز و بوم. همه سودمندی ز مردم بود، چو گم شود نیکویی گم بود. گر این رستخیز از پی خواسته است، که آزرم و دانش برو کاسته است. بیاوردم اینک همه گنج روم، که روشن روان بهتر از گنج و بوم. چو بشنید از او این سخن شهریار، دلش گشت خرم چو باغی بهار. بپذرفت از او هرچی آورده بود، اگر بدره زر اگر برده بود. فرستادگان را ستایش گرفت، بر آن نیکویی ها فزایش گرفت. بدو گفت که مرد روشن خرد، نبردی کسی کو سخن پرورد. اگر زر گردد همه خاک روم، تو سنگین تری زین سرافراز بوم. نهادند بر روم بر باژ و ساو، پراگنده دینار 10 چرم گاو. که هر سال قیصر بری شهریار، فرستد ابا هدیه و با نثار. نگردد سپاهش به گردی یمن، نخواهند چیزی از آن انجمن. فرستاده را خلعت آراستند،
کلاه و نگین و کمر خواستند و از آن جایگه ناله گاودم شنیدند و آواز روی نخم. جهاندار بیدار لشکر براند، به شام آمد و روزگار بماند. بیاورد چندان سلیح و سپاه، هم از بدره و برده و تاج و گاه، که پشتی زمین را همه داد خم، ز پیلان و از گنج های درم. و از آن مرز چون رفتن آمدش رای، به شیروی بهرام بسپرد جای. بدو گفت کین باج قیصر بخواه، مکن هیچ سستی به هر روز و ماه. ببوسید شیروی روی زمین، همه خواند بر شهریار آفرین. که پیروزگر باش و بیدار بخت، مگر داد زرد این کیانی درخت. تبیره برآمد ز درگاه شاه، سوی ارمن آمد درفش و سپاه. داستان نوشزاد پسری نوشین روان و زن ترسا. جهاندار کسری چو خورشید بود، جهان را از او بیم و امید بود. بدین سان رود آفتابی سپهر، به یک دست شمشیر و یک دست می. نه بخشایش آرد به هنگام خشم، نه خشم آیدش گاهی بخشش به چشم. چنین بود این شاه خسرو نژاد، بیاراسته بود جهان را بداد. اگر شاه دیدی اگر زیر دست، وگر پاک دل مرد یزدان پرست، چنان دان که چاره نباشد ز جفت، ز پوشیدن و خورد و جای نهفت. اگر پارسا باشد و رایزن، یکی گنج باشد پراکنده زن. به ویژه که باشد به بالا بلند، فروهیشته تا پای مشکین کمند. خردمند و هوشیار و با رای و شرم، سخن گفتنی چرب و آواز نرم. بر این سان زن داشت پرمایه شاه، به بالای سرو و به دیدار ماه. به دینی مسیحا بود آن ماه روی، ز دیدار او شهر پر گفت و گوی. یکی کودک آمدش خورشید چهر، ز ناهید تابنده تر بر سپهر. ورا نامور خواندی نوشزاد، نجستی ز ناز از برش تند باد. ببالید برسان سروی سهی، هنرمند و زیبای شاهنشهی. چو دوزخ بدانست و راهی بهشت، عزیر و مسیح و رهی زردهشت. نیامد همه زند و اوستش درست، دو رخ را به آبی مسیحا بشوست. ز دینی پدر کیش مادر گرفت، زمانه بدو مانده اندر شگفت. چنان تنگ دل گشت از او شهریار، که از گل نیامد جز از خار بار. دری کاخ و فرخنده ایوان اوی، ببستند و کردند زندان اوی. نشستنگهش جند شاپور بود، ز ایران و از باختر دور بود. بسی بسته و پرگزندان بودند، بدین شهر با او به زندان بودند. بدانگه که باز آمد از روم شاه، بنالید از آن جنبش و رنج راه. چنان شد ز سستی که از تن بماند، ز رنجی تن از بار دادن بماند.
کسی برد زی نوشزاد آگهی، که تیره شد آن فر شاهنشهی. جهانداری بیدار کسری بمرد، زمانه زمین دیگر را سپرد. ز مرگی پدر شاد شد نوشزاد، که هرگیز ورا نام نوشی مباد. کسی کو ز مرگی شهی دادگر، شود شادمان تیره دارد گهر. بدین داستان زد یکی مرد پیر، که گر شادی از مرگ من تو ممیر. چو دانی که از مرگ خود چاره نیست، چه از پیش باشد چی پستر یکیست. ز مرگ آن نباشد روان کاسته، که با ایزدش کار پیراسته. پسر کو ز راهی پدر بگذرد، ستمگاره خوانی مشر بی خرد. اگر بیخی هنزل بود تر و خشک، نشاید که بار آورد بوی مشک. چرا گشت باید همیزان سریشت، که پالیزبانش به آغاز کیشت. اگر میل دارد همی سوی خاک، ببرد ز خورشید و از آب پاک. نزو بار باید که ماند نه برگ، ز خاکش بود زندگانی و مرگ. یکی داستان کردم از نوشزاد، نگه کن که تا سر نپیچی ز داد. اگر چرخ را هیچ میدرا بودی، همانا که میدریش کسرا بودی. پسر سر چرا پیچد از راه اوی، نشستی کی جستن و گاه اوی. ز من بشنوین داستان سر به سر، بگویم تو را ای پسر در بدر. چو گفتار دهقان بیاراستم، بدین خویشتن را نشان خواستم. که ماند ز من یادگاری چنین، برو آفرین کو کند آفرین. پس از مرگ بر من که گویندم، بدین نام جاوید جویندم. چنین گفت گوینده پارسی، که بگذشت سال اندرش 430. که هر کس که بر دادگر دشمن است، نه مردم نژاد است کاهرمن است. بیمار شدن نوشین روان و فتنه برپا زدن نوشزاد. هم از نوشزاد آمد این داستان، که یاد آمد از گفته باستان. چو بشنید فرزند کسری که تخت، بپردخت از آن خسروانی درخت. دری کاخ بگشاد فرزند شاه، برو انجمن شد ز هر سو سپاه. کسی کو ز بند خرد جسته بود، به زندان نوشین روان بسته بود. ز دیوانگان بندها برگرفت، همه شهر زو دست بر سر گرفت. به شهر اندرون هر کی ترسا بودند، اگر جاسلیق ار سکوبا بودند. بسی انجمن کرد بر خویشتن،
سوارانی گردن کشی تیغ زن. همی داد مادر ورا خواسته، کی از شاه بود گنجش آراسته. فراز آمدندش تنی 30,000، همه نیزدار از دری کارزار. همان شهرهایی که بود گردی اوی، گرفت و برآمد از او گفتگوی. یکی نامه بنویشت نزدیک خویش، به قیصر از این رای تاریک خویش. که بر جوند شاپور مهتر تویی، هم آواز و هم کیش و هم سر تویی. همه شهر ایران تو را شد چو روم، چو ایران و آذر چی آباد بوم. همه شهر زو پرگنهگار شد، سری بختی برگشته بیدار شد. خبر زین به شهری مداین رسید، که آمد زی فرزندی کسری پدید. نگهبان مرزی مداین زی راه، سواری برافکند نزدیک شاه. سخن هرچی بشنید با او بگفت، چونین آگهی آنچه بود در نهفت. فرستاده بر سان آبی روان، بیامد به نزدیک نوشین روان. بگفت آنچه بشنید و نامه بداد، سخنها که پیدا شد از نوشزاد. از او شاه بشنید و نامه بخواند، غمی گشت از آن کار و خیره بماند. جهاندار با موبدی سرفراز، نشست و سخن گفت چندی براز. چو گشت این سخن بر دلش جایگیر، بفرمود تا پیش او شد دبیر. کندر سخن فردوسی توسی نشان. راست گویم هیچ کس از زمره فرسی نشان. اول از بالای کرسی در زمین آمد سخن. او سخن را باز بالا برد و در کرسی نشان. پشیمانی آرد دلت را شتاب. زیراهی خیرت هیچ گونه متاب. پشیمانی آرد دلت را شتاب. درنگ آورد راستی
نباید کشید، درنگ آورد راستی ها پدید، زیرایی گیرد سر نباید کشید. خیرت پرورد جانی دانندگان، خیرت ره نماید و خوانندگان، خیرت مایه جاودانی بود، خیرت پایه زندگانی بود. گردد آراسته، چو گنج بود پر زر و تاسته، دل کس خیرت گردد آراسته، چو گنج بود پر زر و تاسته، مدارا خیرت را برادر بود، خیرت بر سر دانش افسر بود، مدارا خیرت را برادر بود، خیرت بر سر دانش افسر بود. خیرت باید اندر سر مردی کار، که تیزی و تندی نهایت بکار. خیرتمند باش و پیازدار باش، همیشه زبان را نگهدار باش، همیشه زبان را نگهدار باش، همیشه زبان را نگهدار باش. خیرت پرورد جانی دانندگان، خیرت ره نماید و خوانندگان، خیرت مایه جاودانی بود، خیرت مایه زندگانی بود، خیرت مایه جاودانی بود، خیرت مایه زندگانی بود. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدا بردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.